نه خیر ایسا میتونه چند میشه؟ 5 جولی 5 تا خیر ما نبریم گادا بعد از باد سال یکی از خوبش است زیری خراب است باز این تو غریب بیچاره که ما با 4 زیر خوب کشیده میبره یعنی رقم شباز میبره باز اینش خراب است وضعیت حالا بدتر است اگه وقت 5 نفر میبرد حالا 20 نفر میبرد از این 20 نفر که از بدبختی و فقر بیچارگی مردم آزاد شود حالا مردم موقعی است مثل که یک پرنده را در قفس میمونی دانام نمیتیرش دانام برش نمیندازی آوام برش نمیتی خدام جایی نه